این ویدیو رو با هم نگاه کنید، با هم صحبت. خب نگاه کنید که عاقبت بی اتفاقی سرنوشت ما را به کجاها گیر میزنند. ظاهر قدیر فرزند حاجی عبدالقدیر، یکی از فرماندهان بزرگ جهادی افغانستان، در کشور آفریقایی کنیا بسیار با یک مظلومیت بسیار زیاد مورد دادخواست قرار گرفته. ای ملت افغانستان، کجایی که کسی غمخوارت نیست؟ هر چی که بدبختی ما داریم به همدیگر خودمون روا داریم، ولی روادار نیستیم که امروز برادر افغانی ما در یک کشور غریب با چی نگاه مظلومیت محاکمه بشه. ببینید که عاقبت بی اتفاقی ما را به کجاها که نمیکشونه. همین بدبختی را ما و شما بین خودمون ایجاد کردیم و امروز زن مردم و سیاستمدار ما، خورد کلان ما در سر تا سر دنیا فعلا سرافکنده و ویران و رها شدن که با حال خودش هیچ کس نیست از حال ما بپرسه. ببینید که چقدر با مظلومیت این ور ور نگاه میکنه. اگر در همین به همین حالت اگر یک هزاره، یک پشتون یا یک تاجیک یا یک بلوچ یا یک کدوم از اقوام افغانستان امروز این در دادگاه ببینه، خدا شاهده که حاضره که پاهای ملت افغانستان رو ماچ کنه، اما هیچ کس نیست. نگاه کن، این ور نگاه میکنه، اون ور نگاه میکنه. خدایا خودت به داد ما ملت افغانستان برس. ببینین که آخر عاقبت بی اتفاقی به کجا کشیده میشه. دوستای عزیز، نکنیم از خدا بترسیم، بی اتفاقی نکنیم. بی اتفاقی آخر عاقبت ملت ما به اینجا کشیده میشه. ما واقعا جگر میخوان شد، واقعا جگر میخوان شد.